نخودآب یه خوراک بسیار خوشمزه است که برای بیماری‌های ویروسی به خصوص گلو درد و ریه مفیده و به تقویت سیستم ایمنی و درمان کرونا کمک میکنه. با اکوکوک همراه باشید. 1 عدد پیاز رو داخل قابلمه خرد کنید. 2 پیمان نخود که 24 ساعت خیس کردید رو بریزید. مقداری زردچوبه، 1 قاشق روغن، کمی تفت بدید و مقداری فلفل سیاه اضافه کنید. دو عدد سیب زمینی، 300 گرم گوشت گوسفندی با استخوان، در آخر تا 3 سانت روی نخودها آب جوش بریزید. آیا میدونستید که با سابسکرایب تک تک شما عزیزان ما انرژی بیشتری برای تولید آموزش ها میگیریم؟ 1 تکه چوب دارچین و 2 حبه سیر بندازید. کف روی آبو بگیرید و اجازه بدید پخته بشه. بعد از اینکه پخت مقداری نمک و فلفل سیاه اضافه کنید و هم بزنید. سیب زمینی ها رو خارج. پوره کنید و به قابلمه برگردونید. کمی زمان بدید. با له کردن نخودها تست کنید. اگه نرم بود آماده است. برامون بنویسید شما هم تا به حال نخودآب امتحان کردید؟ توی شهر شما این غذا رو چجوری درست میکنن؟ اگه با لیموی تازه سرو کنید طعمش از چیزی که هست خوشمزه ترم میشه. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.